در طول سال بیش از 480 گونه مختلف از پرندگان در دره لوانگوا بالهایشان را گسترانده و در جستجوی غذا، سرپناه و جفتگیری هستند. از زیباترین گرفته تا زشتترین. این اربابان آسمان خود را به گونه‌ای تطبیق دادند که بتوانند از هر ذره و گوشه و کنار این سرزمین استفاده کنند. آنها در اعماق آب شیرجه می‌زنند. در بلندای آسمان به پرواز در می‌آیند و هر شکاف و درز کوچکی را می‌کاوند. موجودات اعجاب‌انگیز بالدار هیچ قسمتی از این سرزمین بکر را بلا استفاده نمی‌گذارند. پرندگانی که بر فراز آسمان لوانگوا به پرواز در می‌آیند. در دره پرندگان. داستان‌هایی از زامبیا. دره پرندگان. دسته بزرگی از پلیکان‌های سفید کیسه‌های زیر گلویشان را می‌لرزانند تا در گرمای روز خنک شوند. آنها یک شکم سیر ماهی خوردند و آماده حرکت هستند. اما هر کدامشان بیش از 15 کیلوگرم وزن دارند و شکمشان هم پر از ماهی است. اینها پرندگانی نیستند که به آسانی بتوانند در آسمان پرواز کنند. اما پلیکان‌های سفید چیزهای دیگری دارند که به نفعشان است. گستره بالهای این پرنده بسیار زیاد است و تقریباً به 3.5 متر میرسد و 2 دسته عضلات بزرگ و قوی در بالهایش وجود دارد که 1/3 کل وزن او را تشکیل می‌دهد. با وجود اینکه پلیکان یکی از سنگین‌ترین پرنده‌های پروازی است، این بالها پروازش را آسان می‌کند و این امر بیشتر به دلیل شکل آیرودینامیکی بالهای اوست. بالهای پرنده در قسمت زیرین مقعر و در قسمت بالایی محدب است. این شکل خاص به این معناست که هوا روی بالها سریعتر جریان دارد و باعث تغییر در فشار هوا شده و موجب بالا رفتن پرنده می گردد. این قدرت انطباق هوشمندانه است که به پلیکان و سایر پرندگان دیگر امکان پرواز می دهد. دره لوانگوا بهشت پرندگان است. اکثر گونه‌های این حیوان از جمله پلیکان‌ها در تمام طول سال ساکن این سرزمین بکر و افسانه‌ای هستند. اما 10% آنها میهمانان فصلی بوده و مهاجرند. آنها برای تغذیه یا تولید مثل به اینجا می‌آیند. وبلاگ داکیونی تقدیم می‌کند. بر فراز آسمان یک پرنده محلی دیگر سوار بر جریان هوا شده است. لکلک منقار زرد که گستره بالهایش به 1.5 متر میرسد، مسافت‌های طولانی را در بالا و پایین دره طی کرده کیلومترها را میپیماید و به ندرت بال میزند. به یمن رنگدانه‌های سیاه رنگ، بالهای بلند پروازش سیاه رنگند. اما رنگدانه‌ها تنها باعث رنگ کردن بالها نمی‌شوند، بلکه در ضمن پرها را قوی‌تر کرده و آنها را برای چندین ساعت پرواز در هوا مناسب و آماده می‌سازند. تعدادی از پرندگان، به خصوص پرنده‌های دوربرد، دارای پرهای پرواز سیاه رنگند.
بالهای سفیدی که رنگدانه ندارند خیلی سریعتر خراب می شوند و از بین می روند. البته هر نوع پری ممکن است به آسانی آسیب ببیند، پس به مراقبت دقیقی احتیاج دارند تا در شرایط خوبی باقی بمانند. پرتاب کردن گرد و خاک به این طرف و آن طرف ممکن است بهترین راه مراقبت از پرها به نظر نیاید، اما برای این مرغان گینه واقعاً کاربرد دارد. حمام گرفتن با گرد و خاک به از بین بردن انگل‌های زیان‌آور کمک می‌کند. اما این مرغ گینه یک ماده اعجاب انگیز هم با خاک مخلوط می‌کند. آنها تصمیم گرفتند حمام گرد و خاک بگیرند، آن هم درست در وسط لانه مورچه‌ها. تمام این آشفتگی ها باعث می شود این حشرات احساس کنند که مورد حمله قرار گرفتند. به همین دلیل برای دفاع از خودشان اسید فرمیک ترشح می کنند. این روشی هوشمندانه برای استفاده از ماده دافعه حشره برای دور کردن انگل هاست. البته همیشه فکر خوبی است که از حمام گرفتن در محل مورد علاقه پرنده نر مقتدر پرهیز کنند. برای بسیاری از ساکنان این دره زمان استحمام یعنی رفتن به کنار رودخانه لوانگوا. این مرغ ماهیخوار پیشانی قهوه‌ای ترجیح می‌دهد به تنهایی حمام کند. فقط چند بار سریع فرو رفتن در آب، البته برای شستن پرهایش کافی است. او نمیتواند خطر فرود آمدن در آب را بپذیرد. پاهای کوتاه و ضعیفش به همراه پرهای خیس و سنگینش موجب میشوند به سختی بتواند در هوا به پرواز درآید. بنابراین ناچار است مثل اردک روی آب بنشیند. آنچه این لک‌لک آفریقایی احتیاج دارد یک زیر آب رفتن کامل و حسابی است تا بتواند تمام 25,000 عدد پر خود را تمیز کند. پرواز با این بالهایی که گسترش به 3.5 متر میرسد صدمات و خساراتی هم به همراه دارد. خیس کردن پرها باعث می شود هر نوع پیچ و تابی که آن پرها در طول پرواز در آسمان برداشتند از بین برود. حمام گرفتن زیر آفتاب پس از استحمام پیچ و تاب‌های باقی مانده روی پرها را هم با خشک کردن از بین میبرد. لک‌لک آفریقایی در پایان مراسم تیمار کردن و آراستن خود وقتش را صرف زیباسازی خود می‌کند. او با استفاده از منقارش روغن را روی تمام پرهایش پخش می‌کند. روغنی که از غده چربی واقع در پشت پرنده و در نزدیکی انتهای دمش تراوش می‌شود. این کار پرها را انعطاف پذیر کرده و از رشد باکتری‌ها جلوگیری می‌کند. او توجه خاصی به پرهای بال بلندش می‌کند که باید هنگام پرواز کار زیادی را انجام دهند. لک‌لک‌های آفریقایی ممکن است روی زمین زشت و بدقواره به نظر بیایند،
اما در هوا به پرندگانی زیبا که در دوردست‌ها به پرواز در آمدند تبدیل می شوند. آنها عمدتاً لاشخور هستند. لک‌لک‌های آفریقایی از فراز آسمان کف دره را کاوش می‌کنند تا بقایای حیوانات مرده را بیابند. حرارتی که از دره داغ و تفته برمیخیزد باعث ایجاد گرما در هوا شده و لک‌لک‌ها در ارتفاع زیاد پرواز می‌کنند. در آن بالا آنها همراهانی دارند. اربابان واقعی این جریانات عمودی هوای گرم کرکس‌ها هستند. 5 گونه از 11 گونه کرکس‌های آفریقایی در دره لوانگوا ساکن هستند و 4 گونه از آنها در خطر انقراض نسل. این پرندگان بزرگ به خوبی قادرند در ارتفاع 1.5 کیلومتری زمین پرواز کنند و به ندرت بالهایشان را به هم می‌زنند. برای استفاده موفقیت آمیز از حرارت مهارت بسیار زیادی لازم است. هوا در مرکز حرارت سریعتر بالا می رود. بنابراین پرندگان باید تا جایی که می توانند نزدیک به هم و به صورت یک دایره پرواز کنند و تا جایی که امکان دارد در مرکز گرما به پرواز درآیند. با رفتن از یک مرکز حرارتی به مرکز دیگر آنها می توانند فاصله های زیادی را طی کنند. تجمع خاص عضلات بالهای آنها را ساعتها در حالت صعود و اوج گرفتن نگه می دارند. کرکس‌ها هم مثل لک‌لک‌ها عمدتاً از مردار تغذیه می‌کنند که اغلب اوقات در سراسر منطقه پراکنده است. بنابراین آنها باید پیوسته در حرکت باشند و در جستجوی غذا روزانه بیش از 100 کیلومتر مسافت را طی کنند. همه آن چیزی که این ساکن لوانگوا نیاز دارد درست همین جاست. در رودخانه‌ای به وسعت 50 متر. برای مرغ ماهیخوار ابلق وقت صرف صبحانه است. او در جا بال میزند و زیر آب رودخانه را برای یافتن ماهی جستجو می کند. او بزرگترین پرنده دنیاست که می تواند واقعاً بدون استفاده از جریان هوا و تنها با اتکا به قدرت بالهایش در جا بال بزند. از آنجایی که این پرنده نیازی به جایی برای نشستن ندارد می تواند به دور از ساحل هم ماهی بگیرد. اما بال زدن سریع یعنی 10 بار در هر ثانیه انرژی بسیار زیادی از او می گیرد. بنابراین باید بیش از نیمی از وزن خود هر روز ماهی بگیرد. یک ماهی را خورد. فقط 10 ماهی دیگر باید بگیرد. رودخانه لوانگوا در اکثر اوقات سال جاری است و همین رود است که کلید اصلی قابلیت دره برای حفظ و حمایت از چنین گروه عظیم و متنوع پرندگان به شمار می رود. فقط 7 گونه مختلف مرغ ماهیخوار در آنجا وجود دارد، از پرنده کوچک مرمری که فقط 12 سانتی متر قد دارد تا مرغ ماهیخوار عظیم الجثه که 3 برابر از او بزرگتر است. اما جالب توجه است که همه آنها ماهی نمیخورند. مرغ ماهیخوار پیشانی قهوه‌ای بیشتر وقت خود را در جنگل می‌گذراند و از حشرات و قورباغه‌ها تغذیه می‌کند. در اینجا چنان گروه عظیمی از پرندگان وجود دارند و خود را با شرایط به گونه‌ای سازگار کردند که از هر فرصتی استفاده می‌کنند و هیچ منبع غذایی بی مصرف باقی نمی‌ماند. کسی نمیتواند حدس بزند که این زنبورخوار قرمز رنگ چه غذایی مصرف می کند.
منقار دراز و باریک او برای شکار زنبورها در هوا بسیار مناسب است. اما این فقط نخستین گام است. قبل از بلعیدن زنبور باید از شر نیش خطرناکش خلاص شود و برای این کار روشی ساده و در عین حال وحشیانه وجود دارد. نیش زنبور متلاشی شده و اکنون خوردنش امن است. با وجود اینکه آنها قطعاً متخصص گرفتن و خوردن زنبورها هستند، این پرندگان قرمز رنگ به سرعت به پیش غذای گاه و بیگاه خود نیز عادت می‌کنند. بعد از بارش باران، لارو حشرات در زیر آب از تخم بیرون می‌آیند. آنها از عموزاده‌های ماهیخوار خود درس‌هایی آموختند و با اندکی تجدید نظر از روش شکار کردن آنها استفاده می‌کنند. لاروهای آبدار به قدری خوشمزه هستند که نباید آنها را از دست داد. این پرنده های قرمز رنگ مهاجر هستند. آنها صدها کیلومتر را از آفریقای مرکزی تا اینجا طی می‌کنند تا در بستر شنی و نرم رودخانه لوانگوا تولید مثل کنند. اما سایر میهمانان دره برای رسیدن به اینجا سفرهای طولانی تری را پشت سر می‌گذارند. این یاوه سبزپا در مناطق مرتفع اروپا و آسیا تولید مثل می‌کند، اما به سرزمین‌های گرمتر آفریقا می‌گریزد تا از سرمای نیمکره شمالی در امان باشد. او آب‌های کم عمق رودخانه لوانگوا را برای بیرون کشیدن حلزون‌ها جستجو می‌کند. اما اگر لازم باشد روش خود را تغییر داده به دنبال کردن ماهی‌ها می‌پردازد. تعدیل رژیم غذایی جهت استفاده از غذاهای فصلی می‌تواند کلید یافتن یک سوروسات حسابی باشد. در یک آبگیر که درست کنار رودخانه واقع شده، پایین رفتن سطح آب تعداد زیادی از ماهی‌ها را به دام انداخته است. گروه عظیمی از گونه‌های پرندگان در اینجا جمع شدند تا از این افزایش تعداد ماهی‌ها بهره مند شوند. دیواره‌ای از پاها و منقارها ماهی‌ها را در آب‌های کم عمق که پیوسته هم رو به کمتر شدن می‌رود احاطه می‌کنند. صدها پای پرنده بستر گلالود آبگیر را زیر و رو می‌کنند. اما بیشتر پرندگان در اینجا منقارها و زبان‌هایی دارند که پر از گیرنده‌های حسی هستند. این گیرنده‌ها بسیار حساسند. آنها می‌توانند تفاوت میان یک ماهی خوشمزه را با سنگریزه‌های غیر قابل خوردن احساس کنند. لکلک کوچک منقار کوتاه ظاهراً در این میان بی‌نصیب مانده، اما او هم از پنجه‌هایش برای بیرون کشیدن قورباغه‌هایی که در میان گل و لای پنهان شده‌اند استفاده می‌کند. در کنار آبگیر به دور از جمعیت ماهیگیر بزرگ به تنهایی شکار می‌کند.
یک شکارچی واقعی. حواسیل خطدار به آرامی نزدیک می شود. تقریباً در اثر تمرکز کردن در جای خود میخکوب شده. هر موج کوچک آب ممکن است طعمه را فراری دهد. او سلاحی پنهانی در اختیار دارد. استخوان‌های ستون مهره‌هایش به گونه‌ای است که به او امکان می‌دهد گردنش را دراز کند و به او دید کاملی می‌دهد که شکار گریزپای خود را جستجو نماید. او چشم‌هایش را محکم و استوار روی جایزه‌اش متمرکز می‌کند. به جلو حرکت می‌کند. استخوان خاص گردنش مثل یک لولا عمل می کند و به او امکان می دهد که یک حمله سریع و برق‌آسا انجام دهد. طعمه او در مقابل چنین ماهیگیر ماهری شانس زیادی نداشت. یک لکلک آفریقایی با دقت از طرفین صورتش نگاه می‌کند. با تقریباً 1.5 متر قد، یکی از وحشتناکترین پرندگان آفریقا است. این پرندگان به اینجا نیامدند تا برای شام خود ماهی بگیرند. آنها مایلند آن را بدزدند. آنها از قد بلند خود حداکثر استفاده را می کنند و عموزاده های کوچکتر از خودشان را که منقار زرد رنگی دارند می ترسانند تا جایزه ای را که به سختی برنده شدند رها نمایند. و در میان دزدان هیچ حرمتی وجود ندارد. آنها اگر بتوانند حتی از یکدیگر هم می دزدند. در قسمتی از جنگل مرموزی که در این نزدیکی است، یک گنجشک آبی رنگ برای پیدا کردن دانه به زباله ها نوک می‌زند. یافتن دانه هایی که زیر کف شنی جنگل کاملا پنهان شدند، بدون وجود دزدانی که مجبور شود با آنها مبارزه کند هم به اندازه کافی دشوار است. او هرچه را می‌یابد امتحان می‌کند تا ببیند قابل خوردن هست یا خیر. اما بیشتر چیزهایی را که پیدا می‌کند به جای نگه داشتن دور می‌ریزد. یک سنگ دیگر. سرانجام شانس به او رو می‌آورد. نوک مخروطی شکلش تیز است و مثل درگوتی باز کن لبه های داخلی آن را می برد. او با مهارت پوستش را بر می دارد تا هسته آبدار داخلش نمایان گردد. وبلاگ داکیونی. تمام پرندگان، اعم از ماهیخوار، حشره‌خوار یا دانه‌خوار، مجبورند با محیط دره لوانگوا که پیوسته در حال تغییر است سازگار شوند. در ماه نوامبر بارانهای شدید شروع به بارش می‌کنند و در ماه ژانویه سطح آب رودخانه به قدری بالا می‌آید که از بستر رود سرریز می‌کند و دشت سیلابی وسیع را در بر می‌گیرد. وقتی در ماه مارس فصل بارانی رفته رفته به پایان می‌رسد، باید 7 ماه را بدون حتی یک قطره باران تحمل کرد. دره چنان تغییر شکل می‌دهد که تقریباً دیگر قابل شناسایی نیست.
رودخانه‌ای که به سرعت جاری میشد آرام میگیرد و قطره قطره جریان می‌یابد. آبگیرهایی که زمانی سرشار از حیات بودند خشک و بایر می‌شوند. پرندگان برای حفظ بقای خود ناچارند تغییر روش بدهند و خود را با شرایط جدید سازگار نمایند. البته تعدادی از آنها بهتر از بقیه خود را با وضعیت جدید منطبق می‌کنند. در بستر خشک تالاب، لکلک کوچک آفریقایی دیگر یک شکارچی خودکفا نیست که بتواند قورباغه‌ها را با پای خودش پیدا کند. با منقاری که فقط حدود 7.5 سانتی متر طول دارد، می‌کوشد تا به عمق شکاف‌های گل که قورباغه‌ها در آنجا پنهان شدند راه یابد. اکنون باید کمی به کمک غیرعمدی دیگران تکیه کرد. لکلک‌های منقار دراز این کار را آسان می‌کنند. اما فایده‌ای به حال لکلک‌های کوچک آفریقایی ندارند. از طرف دیگر این گروه میمون‌های پوزه دراز راه می‌توانند درست همان چیزی باشند که او می‌خواهد. وقتی آنها زمین را حرف می‌کنند، لکلک‌های کوچک می‌کوشند طعمه را بقاپند. اما این میمون پوزه دراز خیلی سریعتر از این حرف هاست. گویی هیچ کس مایل نیست غذایش را با دیگری شریک شود. لکلک کوچک آفریقایی تصمیم میگیرد در جای دیگری دنبال وعده بعدی غذایش باشد. در قسمت دیگری از دشت یک آهو در اثر تشنگی از پای درآمده است. اولین جانوری که در صحنه دیده می شود یک کرکس ژولیده و زشت است. او به عنوان کوچکترین کرکس لوانگوا معمولاً توسط سایر لاشخورها به عقب رانده می شود و مجبور است به پسمانده ها و ضایعات لاشه حیوان بسنده کند و حالا که با یک جسد کامل مواجه شده نمی داند از کجا شروع کند. منقار او آنقدر قوی نیست که بتواند لاشه حیوان را بشکافد و به تنهایی هم کار زیادی از او ساخته نیست. اما لازم نیست مدت زیادی صبر کند. سوار شدن بر هوای گرم و پرواز در ارتفاع زیاد دید بسیار خوبی از زمین به کرکس ها می دهد و همینطور از حرکت های کرکس های همقطارشان. وقتی یکی از آنها از آسمان به پایین می آید، دیگران هم به سرعت به دنبالش راه می افتند. ظرف چند دقیقه کل گروه از راه می رسند. در میان آنها سلسله مراتب قاطعی وجود دارد. کرکس‌های بزرگتر پشت سفید بر دیگران برتری دارند و کرکس‌های ژولیده و زشت باید عقب نشینی کنند. و سپس قاتل حرفه‌ای از راه می‌رسد. قدرتمندترین و وحشی‌ترین کرکس‌های آفریقا، صورت چروکیده. غالباً آنها قبل از سایرین به سراغ لاشه حیوان می‌روند و با منقاری که می‌تواند پوست کلفت و عضلات را پاره کند، نقش خود را به عنوان مقام اول ایفا می‌کنند. اما این بار آنها دیر رسیدند. بقایا و پسمانده جسد چیزی است که این بار نصیبشان می‌شود. این کرکس پشت سفید مسلماً شکمش را سیر کرده.
چیندان او که درست زیر گردنش قرار گرفته آنقدر پر شده که در حال ترکیدن است. این همان جایی است که بعد از یک غذای مفصل غذای اضافی در آن ذخیره می شود تا در اینجا قبل از آن که نرم شده و به آهستگی وارد سیستم گوارش او بشود باقی بماند. واضح است که همه آنها در خوردن زیاده روی کردند. کرکس کوچک و ژولیده یک غذای خوب را از دست داده. به همین دلیل به گزینه‌های دیگری که طرفدار کمتری دارد روی می‌آورد. او در موقعیتی نیست که خیلی ایرادگیر باشد. او به دنبال شیر راه می‌افتد و انتظار یک غذای سهل الوصول را می‌کشد. اما این چیزی نیست که انتظارش را دارد. مدفوع شیر. مقدار زیادی لقمه‌های خوشمزه که لابلای مدفوع وجود دارد سرشار از پروتئین و چربی است. معده کرکس چنان اسید قوی دارد که هر باکتری زیان‌آوری را به سرعت خنثی می‌کند. مدفوع شیر چنان کالای با ارزشی است که ارزش دارد بر سر تصاحبش جنگ و دعوا صورت بگیرد. در اینجا هیچ چیز هدر نمی رود. در دوران خشکسالی غذا برای تمام ساکنان لوانگوا به سختی به دست می آید. اما یک پرنده زیرک راهی را برای حل این مشکل یافته است. این زرافه به ندرت تنهاست. او هر جا که می رود گروه کوچکی از پرندگان حشره‌خوار نوک قرمز او را همراهی می کنند. آنها با دقت و پشتکار سازها و کنه‌های بیماریزایی را که در میان پوست پشمالوی زرافه پنهان شدند می گیرند. پنجه‌های تیزشان آنها را قادر می سازد بدن زرافه را محکم بگیرند و از او بالا بروند. در این حال کار خودشان را هم انجام می‌دهند. آنها به قسمت‌هایی از بدن زرافه می‌رسند که اکثر پرندگان نمی‌توانند به آن نواحی دست یابند یا اساساً خواستار چنین کاری نیستند. یک بار دیگر هیچ چیز به هدر نمی‌رود. اما مدال طلا برای کارایی و توانمندی هنگام خوردن نصیب گنجشک نوک قرمز می شود. این پرندگان کوچک که هر کدام وزن چندانی ندارند در تمام طول سال اینجا هستند. اما در فصل خشک در گرد همایی که ممکن است متشکل از هزاران گنجشک باشد دور هم جمع می شوند. شاید حتی از میلیون هم تعدادشان بیشتر شود. آنها برای غذا خوردن گرد هم می‌آیند. در میان گیاهان می‌گذرند و هرچه دانه در بینشان باشد می‌خورند و از بین می‌برند. وقتی زمین کاملا خالی شد، پرندگان به جلوتر می‌خزند و شروع به پاک کردن قطع زمین بعدی می‌کنند. هر پرنده روزانه به اندازه نصف وزن بدنش دانه می‌خورد. بنابراین یک گروه متشکل از 100,000 گنجشک روزانه 1 تن غذا می‌خورند.
وقتی خورشید رفته رفته غروب می کند، گنجشک‌ها کنار رودخانه جمع می شوند تا برای آخرین بار در روز آب بیاشامند. روش کمربند حائل آنها اینجا هم مؤثر واقع می شود. تک تک پرنده ها آنقدر آب می خورند تا سیراب شوند و بعد به راه می افتند و به سوی مقصد بعدی خود می روند. هنگام پرواز آنها باید پیوسته به سرعت محاسبه کنند تا با همسایگان خود برخورد نکنند. پرندگان در مقایسه با پستانداران دارای سلول‌های بینایی بیشتری در چشمانشان هستند که به آنها کمک می‌کند به سرعت بتوانند اطلاعات بعدی را پردازش کنند. وقتی نور از آسمان رخت بر می‌بندد، گنجشک‌ها آرام می‌گیرند تا شب را سپری کنند. در حالی که یکی دیگر از ساکنان لوانگوا کم کم بیدار می‌شود. این شاه جغد عظیم الجثه بیشتر اوقات روز را در خواب گذرانده. او بزرگترین جغد آفریقا است. یک شکارچی منزوی با چنگال‌های وحشتناکی که برای گرفتن طعمه کاملا مناسب است. پلک‌های صورتی رنگ و منحصر به فردش ظاهری خسته و بیحال را تداعی می‌کنند، در حالی که هر دو چشمش از قدرت بینایی فوق‌العاده‌ای برخوردارند. و شب هنگام است که این قدرت دید او به راستی جلوه‌گر می‌شود. چشم‌های بزرگ جغد تقریباً 4 سانتیمتر قطر دارند. مردمک چشمانش چنان اتساع می‌یابد که حدود 3 برابر نوری که چشم انسان جذب می‌کند را به درون چشمش راه می‌دهد. نور اندک ماه تنها چیزی است که او بدان نیاز دارد. یک چیزی پیدا کرده. یک موش کوچک دنبال حشرات می‌گردد. چشمان او در مقابل حرکت خیلی بیشتر از اندازه اشیا حساس است. اگر موش بی حرکت می‌ماند احتمالاً از تعقیب جغد در امان بود. این بار را شانس آورد. جغد باید برای شام خود صبر کند. بر فراز رودخانه گروه مرغان گینه در پناه درختان شب را به سر می‌آورند. این درختان با ارتفاعی بیش از 30 متر معمولاً مکانی امن برای پنهان شدن از گزند شکارچیان برای این مرغان فراهم می‌کنند. اما پلنگ یک شکارچی معمولی نیست. این پلنگ ماده در بالا رفتن از درخت مهارت دارد. عضلات شانه‌اش بسیار قوی است و می‌تواند خودش را از یک تنه درخت عمودی بالا بکشد.
او تقریباً در سکوت کامل حرکت می کند تا وقتی که درست در محدوده مناسبی برای حمله قرار بگیرد. اما حرکت ناگهانی او طعمه را فراری می دهد. صدای بلند جیغ و قدقد کل گروه را کاملا هوشیار می کند. این پاداش با هم بودن است. مرغ‌های گینه در طول روز پیوسته با هم حرف می‌زنند. این کار به نگه داشتن گروه در کنار یکدیگر کمک می‌کند. پایین آوردن سر در میان خاک پرنده را در وضعیت آسیب پذیری قرار می‌دهد. بنابراین بهتر است تعداد زیادی چشم مراقب خطر باشند. یک بزمجه بزرگ در جستجوی صبحانه است. یک بار دیگر سیستم هشدار دهنده آنها نجات بخش بودن خود را ثابت می‌کند. بزمجه به حرکت خود ادامه می‌دهد تا طعمه‌ای را پیدا کند که کمتر جار و جنجال راه بیندازد. او هوا را با زبان دراز و شاخه‌دار خود می‌چشد. اجزای هر چیز بوداری وارد اعضای حسی او واقع در سقف دهان و سپس مغز او می‌شود. او بوی یک گروه از پرندگان زنبورخوار سینه سفید را احساس کرده است. پنجه‌های او به قدری قوی و تیز هستند که بتواند صخره را سوراخ کرده به پرندگان و تخم‌های درون صخره دست یابد. اما قرار نیست او هر کاری دوست دارد بتواند انجام دهد. پرندگان زنبورخوار ممکن است کوچک باشند، اما از آن دسته موجوداتی نیستند که ساکت بمانند. زنگ خطری که به صدا در می آید کل کلونی را که متشکل از 200 پرنده است از نزدیک شدن بزمجه آگاه می کند. آنها به اتفاق یکدیگر مزاحم را می ترسانند. بهتر است جای دیگری را پیدا کند که کمتر از اینجا تدافعی باشد. صدایی مبهم و عجیب در سراسر دره طنین انداز می شود. این منقارشاخی ماده سرزمین‌های جنوبی خود را نمایان می کند. او با باد کردن کیسه هوای روی گلویش در واقع خودش را به یک بلندگو تبدیل می کند. صدایی با فرکانس پایین
که گویی از دور به گوش می رسد و تقویت می شود. این صدا می تواند تا 2 کیلومتر آن طرفتر برود و به یک منقار شاخی دیگر هشدار دهد که این منطقه اشغال شده است. نه فصل مطرح است و نه مکان. صداهای مختلف پرندگان که در لوانگوا شنیده می شود بی‌نظیر است. در آفریقا مناطق محدودی خانه و آشیانه چنین تنوع خارق‌العاده‌ای از گروه‌های پرندگان است. پرندگانی که از هر آنچه در اختیارشان قرار می‌گیرد استفاده می‌کنند. عقاب‌های بسیار بزرگ در آب شکار می‌کنند و نیز روی زمین. در حالی که پرندگان کوچک و رنگارنگ این شکارچیان ریزجثه از روی هوا حشرات را صید می‌کنند. ارائه‌ای از وبلاگ داکیونی. لوانگوا موتن بالداران زیباست و نیز آنهایی که شاید چندان جذاب نباشند اما کمتر از بقیه تأثیرگذار نیستند. شکارچیان منزوی و آنهایی که در میان جمع رشد می‌کنند. بعضی چندین کیلومتر پرواز می‌کنند، در حالی که بقیه هرگز حیات خلوت خود را ترک نمی‌گویند. برای ساکنان و نیز میهمانان لوانگوا یک آرمان شهر است. اینجا به راستی دره پرندگان است.